把他的学生哭了吗？他的不把他的哭，首先丢了他。این هفته خبر تو خبر داره براتون از تدارک طوفان منطقه‌ای و دستپاچه شدن آخوندها از تحولات پیش رو. سخنگوی وزارت خارجه کشورمون در واکنش به اظهارات ضد ایرانی مقامات عربستان درباره تبدیل کردن ایران به میدون جنگ گفت سعودی‌ها بهتره به جای رجزخونی دموکراسی را از همسایه‌هاشون یاد بگیرن. این سخنگوی مشنگ آخوندها در حالی داره درس دموکراسی و رابطه با همسایه رو به بقیه میده که تروریست ها خودشون دست عظما و دخالت های منطقه‌ایش رو اینجوری رو میکنن. نحن وعلى المكشوف ويمكن هيك شيء بالعالم كله ما فيه انه واحد يطلع علنا وشفاف وصادق وبيقول للعالم كله نحن يا خيي على راس السطح موازنة حزب الله ومعاشاته ومصاريفه وأكله وشربه وسلاحه وصواريخه من الجمهورية الإسلامية في إيران. تمام؟ ما حدا له علاقة بهذا الموضوع. طالما بإيران في فلوس يعني نحن في عنا فلوس. هتكون شفافية أكتر من هيك. البته این شاخ و شونه کشیدن‌های آخوندا راه به جایی نمیبره. ته این فیلم تکراری رو هممون میدونیم. حالا همه اینها رو ول کنید، قمپوز در کردن آخوندا رو بچسبید. یعنی سوت میزنن، اونم چه سوتی، سوت در تاریکی. امنیت و آرامشش زبون زده در کل دنیا. همچنین کشور منطقه رو که میبینید الان آرزوی 1 دقیقه امنیت و آرامشی که برای کشور ما هستش و میخوان که امنیتی مثل امنیت کشور ما داشته باشن. الان شما میبینید که در جامعه و بین مردم هم میبینید که پلیس نقش خیلی مهمی رو در ایجاد امنیت و آرامش و همچنین آرامش خیال مردم رو ایفا میکنن. امنیتی که ازش حرف میزنن یه چیزی تو این مایاست، یعنی همینجوری عقبکی میره تا بوم. حالا همه این اتفاقات داره تو دوران پسا انتخابات میفته، انتخاباتی که گورکا رو حسابی به جون هم انداخت و ترکشاش هنوز هم ادامه داره. معاون اول قوه قضاییه از ثبت بیش از 60 پرونده تخلف انتخاباتی از برخی مدیران دولتی و اجرایی و بازداشت 2 نفر در ستاد انتخاباتی یکی از کاندیداها به جرم سرقت مدارک علیه یکی از رقبا خبر داد. این هم یه نمونه از این تقلب‌ها در روز روشن که کلی برگه اسم نویسی شده اما توش هیچ مهری نیست. برای منشی بدون ثبت مشخصات، بدون اثر انگشت، بدون امضای منشی. کار به اونجا کشیده که خودشون هم این تقلب‌ها رو پشت تریبون جار میزنن و مشت همدیگر رو وا میکنن. تو همین انتخابات یه جایی داشتن شناسنامه میخریدن. از قضا منم اونجا بودم، یعنی تو اون محل حضور داشتم. گفت هر شناسنامه 70,000 تومان دارن میخرن. بعد به مردم هم میگفتن که داریم میخوام بریم براتون وام 500,000 تومانی بگیریم. شناسنامه‌تون رو بدید. با شناسنامه میرادن چه کاری میکردن. خودم اونجا بودم. به خود یارو گفتم برای کی داری کار میکنی؟ گفت برای ایکس و برای این فلان آدم دارم کار میکنم. بماند کیه؟ خب من با اون کار نداشتم، با اون بابایی که اون بالا، شاید خودش هم خبر نداره. جدی میگم. منصف باشیم. اما با این کار داشتم این بابا داره چی کار میکنه؟ برای کی؟ برای کجا؟ تن آدم میلرزه. چقدر میخوای ببری؟ بدبخت. از کی داری میدزدی؟ از کی داری میدزدی؟ از اون طرف شیخ بری هم تو اولین نشست خبریش خیال خودش رو راحت کرد و هر چی کرده و نکرده بود رو پرت کرد رو کوله عظما. ما اگر در زمینه هسته‌ای توانستیم موفق شیم، همه مردم ما پشت سر رهبری جمع شدن
یک انسجام ملی و اجماع ملی درست شد برای اینکه سایر حقوق ملت رو هم پاس بداریم. راهش همون انسجام ملی و اجماع همه قوای داخل کشور پشت سر رهبری است که انشالله این راه رو ادامه خواهیم داد. این فکر کرده با این حرفا عمود خیمه نظام برپا میمونه. خبر نداره که هر چقدرم دست و پا بزنن با این شکافی که توشون افتاده عمود افقی میشه. حجت الاعدام رئیسی هم که از قبل وعده سیلی خوردن به شیخ فری داده بود، حالا این روزا دنبال اینه که وعدش رو نقض کنه. از وقتی که فضای کشور انتخاباتی شد، قبل از نام‌نویسی فاصله‌مو با آستان قدس کاملا اعلام کردم. یعنی گفتم که به قائم مقام گفتم شما دیگه کار دنبال کن. به روزنامه قدس گفتم تو یک کلمه نمیخوام من دفاع کنی، هرچی به من هجوم شد تا روزنامه آستان قدس این روزنامه من، برخلاف اینکه دولت روزنامه ایران و بسیار از روزنامه‌های زنجیری رو به کار گرفت. یعنی سعی کردم خودم باشم و کوچکترین ارتباطی که ازش این فضای معنوی اینا، حتی من تو جلسات رسمی که میتونستم شرکت بکنم در آستان قدس نرفتم. همه رو احتیاط کردم برای که از آستان خط نشه. ولی متاسفانه رقیب ما برداشت از امام رضا علیه السلام و آستان قدس علیه من استفاده کرد و من یقین دارم این قضیه رو سیلی خواهد خورد. یعنی از خود امام رضا سیلی خواهند خورد. وقتی آخوند رئیسی وعده سیلی زدن به شیخ فری میده، دیگه تکلیف پاسدارهای دست آموز عظما مثل این پاسدار قاسمی روشنه. تا حالا نداشتیم که شخصی در قدقواده رئیس جمهور و لباس روحانی 150 دروغ رو در جلوی دوربین چشم تو چشم مردم بگه و بعد بگه من چه گفتم، کجا گفتم. جزو ضایعات بزرگ انقلاب اصلا نداشتیم. جزو یک بدآموزی بسیار کریم و زشت که همینجا عرض میکنم بعد از این انتخابات چه این قوم با زن زور و تزویر اینو 4 سال دیگه باشند چه نباشند لجنه و کمیته تشکیل میدیم برای محاکمه دونه دونه گروه‌هایی که گفتند اینا مطالبه خواهیم داشت. تکبیر جواب شماست. یکی از موضوعاتی که در هفته گذشته خیلی سر و صدا کرد قضیه ملاقات آبراهام دراکولا با یک خواننده عظما پسند بود که کلی رسانه‌ای شد. که مثل شیر پشتتون هستیم همیشه و انشالله قهرمانی رو و جشن نور رو بهتون تقدیم میکنیم و انشالله که خیلی آهنگ مثبتی بوده. حالا اگر که این که مال آهنگی که مال امام رضا علیه السلام کی خونده شما اینو؟ اونو من هولوش 2 سال پیش کار کردم ولی 1 سال پیش اومد. این چیز اثرگذاری هست. اون خیلی مال امام رضا هستش، برکت هم که داره دیگه، نام امام رضا خودش برکت داره. البته پیشاپیش هم معلوم بود که رئیسی میخواد از این یارو یه پله بسازه و داستان لغو کنسرت ها رو صاف کنه، وگرنه رابطه این طرف با هر کس که بهش دست دوستی میده یه چیزی تو این مایه هاست. در هر حال باند مقابلم فرصت رو شکار کرد و از این قضیه وسیله‌ای ساخت تا باهاش کاندید رقیب رو بچزونه. خب این دیدارتون با امیر تتلو چی بود؟ خودتون
بشینید کنارش؟ واقعا خجالت نمیکشید کنار این بشینید عکس‌ها رو ببینید با چه کسایی رفت آمد داشته بود. حالا به خاطر رأی شما باید هر کاری بکنید. رئیسی هم که دید خیلی خیتی بالا آورده رفت تو کار ماستمالیزاسیون. یه نمونهش رو خودتون ببینید. یقینا آقای رئیسی به هر حال تابع اهل بیت اسمت و طاهرة علیهم السلام هست. اگر الان امام صادق علیه السلام هم بود یه توبه کار رو میپذیرفت، دستش هم میبوسید. اما این چه کاری که اونا کردن، افشای این اعمال زشت گذشتهشون رو کردن، همین انشاءالله باعث، یعنی اینجوری نمیشه، سیلی محکم اینا میخورن. و این هم انعکاس این داستان تو کف خیابون‌های تهران. کار به اونجا رسید که شیخ فری هم تو کنفرانس مطبوعاتیش رئیسی رو بی‌نصیب نذاشت و اینجوری باهاش تصفیه حساب کرد. یکی از آثار انتخابات 96 این بود که همه با موسیقی صلح کردن. خلاص منتها خب ما خیلی موسیقی های سطح پایین و اینا رو خیلی نمیپسندیم. بعضیا گفتن اونا هم خوبه. حالا به هر حال خلاصه این که این خواننده دوزاری برای رئیسی چه نقشی بازی کرد. از پاچه خارا و مزدبگیرای آخوندا تو خارج از کشور که بگذریم، باید یادی کنیم از این هموطنای بامرام و حالی که از دیپلمات تروریست‌های آخوندی در روز انتخابات گرفتن. کسی رأی نمیده اینجا؟ کنسولی من می‌خواستم کجاست؟ مجمع جهانی اسلامی کجا هستش؟ حالا چرا موبایل که اینجوری گرفتی؟ واسه من آخه اما عکس میگیری؟ نه واسه چه اینجوری نیست. کجا باید ما رأی بدیم؟ مجمع تنهایی؟ مجمع کجاست؟ مسجد دیگه. بزن تو منیجر. شما خودتون رأی دادین؟ سوال کردی کجا برم؟ واسه من شما رأی دادی یا ندادی؟ حالا یه سواله. میتونی جواب بده میتونی ندی. به کی رأی داده میشه بگی یا نه؟ چیز نمی‌کنی. ببخشید اسمت چیه؟ نه جدی به جلاد یا به شیاد؟ به جلاد یا به شیاد رأی دادین؟ حالا تو به کی رأی دادی؟ من به سرنگونی. بشنگستان این هفته رو با شیرینکاری عنتری نژاد و بقایی تو روز نمایش انتخابات شروع میکنیم. بقایی به مموتی رأی داد. جای خوبیه ایستیده نمیشه. خب یه لحظه دوستان دفتر یه لحظه آقا یه لحظه دوستان خلوت کنید. مموتی هم بعد از رأی دادن شناسنامه خودش رو ماچ کرد تا نشون بده تو دنیای مشنگی حرفای جدیدی برای گفتن داره. خلاصه این که این دوتا تو عالم رفاقت کلی بده بستون دارن با هم. این بزغاله رو که دیدم یاد بزبز قندی افتادم
و ترسش از اونچه که زیر پوست شهر میگذره. من شنیدم همین مشهد ما موسیقی زیرزمینی یکی از رتبه آوردن، مدال میارن، مدالای بالا تو کشور میارن مشهدی‌ها. چون که شنیدم در قم هم همینطوره. اگر این انقلاب نشده بود حوزه های ما فاصله ای نداشت تا تبدیل شدن به کلیساهای قرون وسطی. شما خیال میکنید چجوری یه مرتبه رم میکنن زیر پوست شهر یک اتفاقات میفته و من و شما نمیفهمیم، هی برای هم دیگه ادا در میاریم. زیر پوست شهر اتفاقی میفته، جریان‌های زیرزمینی اجتماعی فکری را میفته، یه مرتبه این پوسته رو میشکنه، مثل آتشفشان میزنه بیرون. حالا بیا درستش کن. هنوز سر باز نکرده تو داری زهره ترک میشی. وای به حال روزی که سر باز کنه. ملت نون ندارن بخورن. بعد این حاج آقا شکم پریش داره درباره ابعاد لقمه صحبت میکنه. سر سفره که میشینی، سر میز که میشینی، لقمه کوچیک بردار به اندازه دهنت. این به سن و سال نیست، خدا میدونه. طرف یه لقمه برداشته گذاشته تو دهنش، از دو طرف دهن داره غذا میریزه، چشاش هم از حدقه در اومده، میخواد خفه بشه. اگه کسی اینجور غذا بخوره نشانه بیادبی است. این یکی هم هر چی گشته موضوع پیدا نکرده، دست کرده تو دبه ترشی ولایت تا این مزخرفات رو بذاره سر سفره بسیجی‌ها. چرا در ایران ما هزینه آرایش از فرانسه بیشتره؟ اینا اسراف نیست، اینا تبذیر. اونا تازه آرایش برای کی؟ آرایش حرام برای بیگانگان. خانم صد قلم آرایش کنیم، میخواد بره فلان جشن فلان چیز، اجنبی هم ببینه. بله آرایش خیلی خوبه، خانم‌ها خودشون آرایش کنن برای شوهرشون. 38 ساله این آخوندا هر بلایی خواستن سر این مملکت آوردن. بعد تازه این آخوندتانگه یادش افتاده که بیاد و از نظام بی‌آبروی ولایت با این حرفا اعاده حیثیت بکنه. خب چارچوب دین رعایت نمیشه، میگیم چرا زندگیامون برکت نداره. تو مهمونیامون چارچوب دین رعایت نمیشه، تو مغازه هامون، تو اداراتمون. آیا دین گفته هر کی وارد اداره شد اول بهش اشاره کنید شیرینی رو باید بدی تا کارت را بندازن؟ آیا دین اینا رو گفته؟ مردم به حضرت عباس، اینا مال جمهوری اسلامی نیست. و بالاخره این شما و این تازه ترین محصول اقتصاد مقاومتی که تمام کارخونه های خودروسازی دنیا رو انگشت به دهن کرده. این هم یه سوت بلبلی از مجری تیویریش. گفت نوشتم ببخشید بعضی وقتا پیش میاد آدم شعرش یادش میره. گفت خیره، شبتون بخیر باشه، ببخشید. در پایان توجه شما رو به یه ویدیوی جالب جلب می‌کنیم که توش معجزه خنده رو قشنگ نشون داده.